شهر من گم شده است. من با تاب، من با تب خانه‌ای در طرف دیگر شب ساختم. من در این خانه به گمنامی نمناک علف نزدیکم. من صدای نفس باغچه را میشنوم و صدای ظلمت را وقتی از برگ میریزد و صدای سرفه روشنی از پشت درخت، عطسه آب از هر رخنه سنگ، چکچک چلچله از سقف بهار و صدای صاف باز و بسته شدن پنجره تنهایی و صدای پاک پوست انداختن مبهم عشق، متراکم شدن ذوق پریدن در بال و ترک خوردن خودداری روح. من صدای قدم خواهش را میشنوم.